حمله کردم، دوباره چادر کشیدم به طرف برمیگردوندم. یه کابوس همیشگی، یه وحشت بیپایان و یه استرس فلج کننده برای همه دخترها و زنها تو تمام دنیا بلا استثنا. بدون اغراق دارم میگم همه. این آمار 100% هولناکه ولی حقیقته. فقط کافیه جلوی جنسیتت بنویسی زن، پس تو توی لیست این آماری و خارج از دایره امن و امنیت. تلخ اما انکارناپذیر. آماده این بریم این کابوس رو ببینیم؟ سلام به همه شما دوستان خوب و نازنین من تو کانال کارگاه اسمیت. خوشحالم که با من همراهیم برای بررسی یه پرونده جنجالی و تلخ. از کامنت‌های خوبی که میفرستین ممنونم. لطفاً با لایک و سابسکرایب من و کارگاه اسمیت رو حمایت کنین و اون زنگوله رو هم بزنین تا از ویدیوهای جدیدمون باخبر بشین. پرونده امروز توی تهران اتفاق افتاده و دقیق‌تر بخوام بگم شرق تهران. پس بی معطلی بریم و یه نگاهی بندازیم. احتراما در خصوص اتهامات آقایان فرزند علی اکبر و مقیم تهران متولد 1360 متعهد با سواد تابعیت ایران 2 فرزند رضا و مقیم تهران تابعیت ایران بازداشت تحت قرار بازداشت موقت دائر به مشارکت در آدمربایی توأم با آزار با تهدید چاقو با وسیله نقدیه. شاکیه خانم در تاریخ 24/6/89 شکایت تحت عنوان آدمربایی و تجاوز به عنف در دادسرای جنایی تهران مطرح که در شکایت خود اظهار داشته. جنایتی که قرار بررسیش کنیم توی تهران پارس اتفاق افتاده روز 21 شهریور سال 89. قربانی میره شکایت میکنه و حدوداً 2 هفته بعد روز 10 مهر ماه متهمین بازداشت میشن و دادگاهی که قرار ببینیم اول دی ماه همون سال 89 برگزار شده. من 33 سالم، 2 سال که از شوهرم جدا شدم، با خانواده‌ام زندگی میکنم. روز بعد از عید فطر بود، منتظر تاکسی وایساده بودم. یه ماشین جلوم توقف کرد. من چون هر روز صبح با تاکسی میرفتم سر کار، به غیر از راننده یه آدمی عقب ماشین نشسته بود. رفتم در جلوی ماشین رو باز کنم که برام بشینم. راننده گفت در خراب عقب بشین. شاکیه را به عنوان مسافر سوار بر خودروی خود نموده و به انگیزه آدمربایی درب جلو را به بهانه اینکه قفل آن خراب می باشد شاکیه روی صندلی عقب می نشیند که پس از طی مسافتی احدی از متهمین که در صندلی عقب پشت راننده نشسته بود چادری که از قبل تهیه کرده بودند بر روی خانم کشیده و با تهدید چاقو شاکیه را به منطقه لواسان به منزل میبرند. گزارش مرجع نیروی انتظامی از نحوه دستگیری متهمین و جمعی تحقیقات به عمل آمده در جهت کشف و احراز واقع از جمله کشف مموری کارت گوشی متعلق به شاکیه از داخل خودرو متهمین حاوی تصاویر و فیلم مستجن از صحنه تجاوز. اینجا بودش که اون نفری که عقب نشسته بود به من حمله کرد. من رفتم زیر صندلی عقب ماشین، گریه می‌کردم، داد می‌زدم، فریاد می‌کشیدم. چاقو رو آورد روی پهلوم نگه داشت. یه چادرم انداخت روی سرم. منو تهدید به مرگ کرد. من فقط گریه می‌کردم، سکوت کرده بودم. گفتم اشتباه گرفتید، من آدم نیستم. همونطور که داشتم با من حرف می‌زدن یه صدای تلفن شنیدم که داشتن میگفتن که گرفتیمش، داریم میاریمش. گفتم اشتباه گرفتیم، من آدمی که شما می‌خواید نیستم. ساعت حدود 11:30 الی 12 ظهر بود. در طول این زمان که مرا می‌بردن دائم با گوشی تلفن صحبت می‌کردند و تظاهر می‌کردند که شخصی از آنها می‌خواهد مرا تحویلش دهم. گریه می‌کردم. گفتش که یه نفر به ما 3 میلیون پول داده که تو رو براش ببریم. گفتم به خدا اشتباه گرفتید. هرچی پول داشتم بهشون دادم. مثل اینکه داشت با کسی که دستور دزدی منو داده بود داشتم با اون صحبت می‌کردم. بهشون گفتم تو رو خدا منو ول کنی، من خانواده دارم، آبرو دارم، اگه بفهمن سکته میکنم. یه چند ساعتی گذشت، یهو پیاده شدیم، چادر روشن رو سر من، رفتیم توی خونه، مورد آزار اذیت من قرار دادن. لازم به ذکر است که در خصوص اتهام دیگر متهمین دائر به مشارکت در تهیه فیلم مستجن از شاکیه، پرونده با تهیه بدل با صدور کیفرخواست به دادگاه انقلاب اسلامی تهران ارسال شد. همونطور که توی متن کیفرخواست اومده هر دو متهم این پرونده متأهل بودن و شغل آبرومندی داشتن و از جزئیات غیر علنی پرونده معلومه که هر دوشون همسرای خوب و عفیفی هم دارن، سوء سابقه هم نداشتن، یعنی قبل از ارتکاب جرم از نظر پلیس و نظام قضایی کشور شهروندای پاکی به حساب می اومدن. حالا سوال اینجاست که واقعا چه اتفاقی باعث میشه آدم با یه حرکت خودش رو کیشومات کنه و ریشه این ظلم به خودت و خانوادت و جامعه چیه؟ اون آدمی که به ما پول داده
آدم خطرناکیه، معلوم نیست چه بلایی سر بیاره. این آروم باشید، گریه نکنید. شما به هر حال برای مطالبه حق اومدید اینجا. بهتره که راحت باشید صحبت کنید. دفعه دومو که نفر دوم اومد تو بدل کردن. فیلم ما گرفتیم که تو نری به کسی بگی. اینو نگه کنیم به خاطر این فیلم تو نری به کسی بگی. گفتم من به کی میتونم بگم؟ آبرومو رام بردیم، من برم به کی بگم؟ خب خیلی خوب، ما خیالمون راحت بشه که تو به کسی نمیگی. فیلمو پاک میکنیم. پاک کرده از توی گوشیش. ایشون اون روز صراحتاً این جلو گفتن فیلمو کی گرفت، گفت بنده ایشون گرفتم. خودش میدونه. اگر آقای قاضی اگر ایشون فیلمی هم گرفته خودش میدونه. من ندیدم که فیلم گرفته. چهرت قشنگ معدوده. من ندیدم که ایشون فیلم گرفته. هستی تو فیلم صحبت میکنی، این گریه میکنه و سایر قرائن و امارات موجود در پرونده که حکایت از حرفه‌ای بودن متهمین در ارتکاب این جرم در موارد مشابه با سبق تصمیم قبلی و از قبل طراحی شده متهمین دارد. خانمی همسر شما اظهاراتشو میخونم برات. حدود 4 یا 5 سال قبل همسر بنده مسافرکش بودن. یک پیکان آبی داشتن که از حکیمیه خانمی را سوار کرده به سوی سراح استخر میرفتن. بعد از کمی که میروند راننده به این خانم به شوخی اذیت میکند با محبت. این خانم ناراحت شده و از ماشین پیاده میشود. با کیف به صورت همسر بنده که شما باشی زده و همسرم فکر میکنم با لگد به ساق پای ایشان زد که این خانم جای ماشین قبلی را میدانستن که به کلانتری خبر میدن. بعد از این که با تلفن که پشت شیشه بود چون قصد فروش داشتیم شماره پدرم بوده، بعد با ما تماس گرفتن. بعد از رفتن و صحبت کردن برگهای بازجویی را پر کردند و هر دوی آنها بازداشت شدند و بعد از یک جلسه دادگستری آنها آزاد شدند. با خواهش و تمنا و صحبت با پدر این خانم توانستیم رضایت ایشان را جلب کنیم و با مبلغی که گرفتن پرونده ایشان بست. تو دفعه اولت نبود. پولتو به چه درد ما می‌خوره؟ ما 3 میلیون تومان پول گرفتیم. اون آقایی هم که ما پول داده اگر به این تحویلت بدیم معلوم نیست چه بلایی سرت بیاره. از اون آدمای حرفه‌ایه که گروه داره و هزار تا بلا ممکنه سرت بیاره. گفتم تو رو خود من بهتون پول میدم، هر کی خواستیم بریم ببریم، هر کاری خواستیم بکنیم، فقط بذارید من برم، به من دست نزنید. توی کشور ما خیلی از کشورهای دنیا به پرونده‌های تجاوز به عنف به سرعت رسیدگی میشه و مجرم به اشد مجازات محکوم میشه. یه دلیلش اینه که توی این جنایت‌ها بیشترین و اصلی‌ترین نقش رو همون عامل جنایت یا مجرم داره. بنابراین برخورد شدید و سریع با مجرم میتونه بازدارندگی زیادی داشته باشه و میتونه جلوی اونایی رو بگیره که ممکنه توی همچین موقعیتی قرار بگیرن و وسوسه بشن و همچین کاری بکنن. یه دلیل دیگه‌ش هم برای آروم کردن افکار عمومی و وجدان جمعیه، چون این جرم فقط جنایت علیه یک نفر نیست، جنایت علیه عفت عمومی، وجدان عمومی و تمامیت روحی و روانی یک جامعه است و جامعه توقع برخورد شدید رو داره. ایشون میگن که شما که چادر سرت بود به چه کیفیت ساختمون رو نمای بیرونی و داخلش رو به این دقت میگی؟ من که پایین بود گفتم دارم خفه میشم از جلوی صورتم زد کنار. تنها چیزی که من دیدم چون بالا رو فقط میتونستم ببینم یه شیشه رفلکس دیدم. موقعی هم که من بردم تو خونه احمق که نبودم، 2 ردیف پله رو رفتم بالا تا بردن چه تهران پارس پیادم کردم. تا اونجا من فقط این شماره پلاک رو تو ذهنم حفظ می‌کردم که یادم نره. بعدم پیادم کردم رفتم. اقرار سریع و منطبق و واقع متهمین به بزه انتصابی در نزد قاضی محترم کشیک این داستان و متعاقب آن در کلیه مراحل تحقیق در مرجع نیروی نظامی و نزد بازپرس محترم شعبه 8 که در صحت و سلامت کامل روحی و جسمی نحوه ارتکاب بزه را تشریح نمودند. با صرف نظر از تناقض‌گویی و دفاعیات بلاوجه متهمین در جلسه آخرین دفاع که صرفاً جهت فرار از مجازات بوده، لذا بزهکاری متهمین به شرح فوق مورز و مسلم است، لذا تقاضای کیفر از ریاست محترم دادگاه مورد استدراست. در هر دو مورد بهشون تفهیم اتهام شد، هم آدمربایی توأم با تهدید و نیز تجاوز به عموم. بهش گفتم تو رو خدا منو ول کنید، من خانواده دارم، آبرو دارم، اگه بفهمن سکته میکنم. گرفتیمش، داری میاریمش. گفتم اشتباه گرفتی، من آدمی شما میخوای نیستم. گریه میکردم، داد میزدم. گریه میکردم، داد میزدم. گریه میکردم. دوستان عزیزم این پروندم تموم شد. اگه در این مورد تجربه‌ای دارین کامنت کنین برام و بگین به نظرتون ترس و وحشت همیشگی زنها و دخترها از تجاوز چه عواقب و آسیب‌هایی برای زندگیشون داره. لطفاً کانال خودتون رو با لایک و سابسکرایب حمایت کنید
تا برنامه بعدی و یه پرونده جنجالی دیگه به خدای بزرگ میسپارمتون. خدا نگهدار.